قرائت شعر در ادبیات بسیار استاد ماهرند و من با کمال احترام بلندگویک را به دست می‌آورم. درود بر همین نشست بی‌نظاره خود را همچون یک فرزند ادیب، فرزند شاعر و مردم شریف دیار فیض‌آباد گلفشان می‌رسانم که زحمت‌های استاد را برعکس ندانستید و چنین یک همایشی را برپا کردید. سبز باشید. روی استاد بزرگوار شاد و مسرور باشد، یادشان گرامی. شاعر و شعر اگر هست، من نمیدانم که در سبنای شعر شاعری از شاعری ناشاد کیست. لیک روز بی غزل بی شعر تر ماند اگر لبهای من چون لبان چشمه های خشک پرسه میزند. هیچ کس مانند من ناشاد نیست. شکریان وقتی که از بند جگر بیت‌های تازه بیرون می شود. در سری هر بیت همچون در سری گهواره چون زنی نوزاد شادم. در سری هر بیت همچون در سری پیراهه گویی محبوس نوازادم. شکریان شعری که مثل کودک با عذاب تلخ تولیدش کنند. روز نوروز است هر روزی که خلق ملل در جهان چون زاد روزی شاعری ایدش کنند. شاعر و شعری اگر باشد کسی غمخوار هست، چشم بیدار و دل بیدار هست. گونه های تیره از شعر آفتابی می شوند، خشکی های سینه ها از شعر آبی می شوند. شاعر و شعری اگر هست، عشق هست، رحم و ارمان هست. یعنی در سری گهواره طفلان هنوز مادران شب زنده داری می کنند. الله در لب، شیر در پستان هنوز. محترم خلقی که او نیران و اسکندر نداد، لیک کالدیران و بیران داد. محترم خلقی که شاعر پرور است، شاه و پیغمبر ندارد، لیک دارد شاعری. شاعری که سینه‌اش هر نکته را می کند چون معدنی از کام، بلکه همچون پاره از جان. مثل محبوسی که در تلواسه جان کندنش می کند دیوار محبس را بدندان. خلق روز توی و وقت ماتمش دفتر و دیوان او را می کشاید، همچون دسترخوان خیش شعر او را تشنه ها چون آب می نوشند و چون نانی حلال گشنه ها با هم برابر بخش و قسمت می کنند. شاعری را آفریدن کار 100 ساله است، سخت کاری بار 1 سیاره است. همچو ثروت شاعری گم کردن آسان است و لیک همچو شهرت شاعری دریافتن بس مشکل است. قطعه خالی است به فردوسی توسی هنوز، قطعه بیچاره یک شاعری صاحب دل است. گرچه شاعرها در عالم دیر پیدا می شوند، گرچه ننگ شاعری بر مرگ القا می کند، گرچه عمر شاعران بسیار نیست، کی چون در آرزوی عمر حافظوار نیست. کی نمی خواهد که روزی نه اگر 1 ساعتی همچو شاعر زندگانی کرده میرد شاعری. شاهکار نه اگر بیت بماند یاد بود در زبان ملت خود. راضیم بدبخت باشم لیک باشم شاعری، راضیم سرسخت باشم لیک باشم شاعری. راضیم چون سعد سلمان با گناه شاعری در چاه و زندانم کنند، شعر در لب چون هلالی سنگ بارانم کنند. شاعری در بود و در بنیاد من کاش بی درمان شود. درد است اگر درد شیرین درد مادرزاد من. گر خطا باشد گر افغانش سرم، در بهای سر نمیدانم خطای دیگرم. راضیم من در خطای شعر رنجورم کنند،
بلکه همچون رودکی کورم کنند. راضیم میرم مرا در خاک نگذارند و لیک، شعر در دستم بمیرم، شعر در حلقم بمیرم، شاعر خلقم بمیرم.